بسم الله الرحمن الرحیم. رب اشرح لی صدری و یسر لی امری واحلل عقدة من لسانی یفقهوا قولی. در ابتدا اجازه میخواهم تشکر کنم از حضرت آیت الله سید ساجد نقوی، نماینده مقام معظم رهبری و رئیس فقیه شیعه در پاکستان، و آقای میثمی و همکارانشون و همه شما بزرگواران که این جلسه بزرگ و محترم را به مناسبت 40مین روز شهادت امام شهیدمان مقام معظم رهبری حضرت آیت الله عظما خامنه‌ای که داغش تا قیام قیامت بر دل همه ما خواهد بود تشکر بکنم. در محضر شما علما و روحانیان بزرگوار سخنرانی برای من کمی سخت است، ولی چون فرمودن بر انجام وظیفه من در دو موضوع نکاتی را خدمت شما عرض میکنم. نکته اول در زمینه شهادت مقام معظم رهبری، خدمات ایشون به نظام جمهوری اسلامی و خدمات ایشون بلکه به جامعه اسلامی و بلکه به جامعه بشریت این نکاتی رو خلاصه خدمت شما عرض میکنم. حضرت امام خامنه‌ای انصافاً نه اینکه من سربازشون بودم، نه اینکه من ایرانیم، هر انسانی که یک ذره انصاف داشته باشد این مرد رو یک انسان نخبه در همه زمینه‌ها، در زمینه دین، در زمینه اسلام شناسی، در زمینه قرآن، در زمینه علوم مختلف، پزشک پیشش میرفت انگشت به دهان میموند، شاعر پیشش میرفت یاد میگرفت، ادیب میرفت ازش یاد میگرفت. یک انسان واقعا کامل و شایسته‌ای بود که خداوند اینجور اراده کرد. ایشون در همون اوایل انقلاب توسط منافقین کردل شهید شد، خیلی دیگه شهید شدن، شهید بهشتی شهید شد، مطهری شهید شد. این موند رمزی در این بود که یادم موند که یک همچون الگویی را به جامعه بشری و به دنیای اسلام ارائه بده و ما بابت از دست دادن این انسان کامل که یکی از دستاوردهای کوچکش همین صنایع موشکی ماست که همه ابزار و آلات دنیای غرب، بهترین تکنولوژی ها، بهترین هواپیماهای جنگنده، هر چی در توان داشتن آوردن. حریف اون موشکی که در ایران به توسط فرزندان ایرانی، به توسط بچه‌های سپاه پاسداران هوافضای سپاه پاسداران ساخته شد، نتونستن بشن. این یک کتابی است. اونایی که بودن پشت صحنه و چگونه ایشون میلیمتر این پرونده ها رو یکی یکی به اینجا رسون، میفهمن که ایشون یک انسان استثنایی بود و هم در حیاتش، خدماتش به ایران، خدماتش به اسلام، خدماتش به منطقه، خدماتش به جبهه مقاومت واقعا غیر قابل وصفه. و هم من امروز در خدمت شما میگویم که شهادت ایشون که جز شهادت هیچ مرگ دیگری شایسته این مرد بزرگ نبود، حتما تأثیرش در عمیق کردن انقلاب اسلامی، در ترویج جامعه اسلامی، در تقویت جبهه مقاومت، در رعب و وحشتی که در دل دشمنان اسلام انداخته، حتما از ایام حیاتش انشاءالله مؤثرتر خواهد بود. این انسان اندیشمند، این انسان عمیق، طی این 37 سال رهبریش، حالا قبلش هم رئیس جمهور بود، قبلش هم در خدمت انقلاب اسلامی بود، همه فکرش، همه ذکرش این بود که نظام جمهوری اسلامی رو تبدیل کنند به نظامی که هیچ وقت دشمن خارجی نتواند بر اون غلبه بکند. در این کشور بزرگ ما خیلی ها بودن براش جان میدادن، براش سر میدادن، مثل شهید سلیمانی هر چی میگفت عمل میکرد. خیلی ها هم بودن واقعا نه اینکه دشمنی کنن، تاب و تحمل نداشتن، توان مبارزه نداشتن، تا میتونستن التماس میکردن کوتاه بیاد. ایشون هیچگاه راهش رو یک ثانیه فراموش نکرد،
فقط و فقط تبدیل نظام جمهوری اسلامی به دژی که هیچگاه ابرقدرت‌ها نتوانند چشم چپ بهش داشته باشند، هیچگاه نتونن کشورهای اسلامی مسلمان‌ها را در جای جای دنیا مثل گذشته تحقیر کنن و شکنجه بکنن. امام شهید ما تا بیخ دندان اعتقاد به اسلام داشت و به کمک الهی داشت و به توکل بر خدا داشت، اما جامعه ما را بر اساس خرد و بر اساس نظام علت و معلولی اداره کرد. نگفت که ما وظیفه داریم میریم بله، وظیفه برای اون وظیفه باید در این کشور توانمندی ایجاد میکرد. لذا در بخش علم شبی کار کرد، در بخش نظامیشی کار میکرد، در بخش اجتماعیشی کار میکرد، در بخش تربیت خانواده اون کار میکرد. همه چی را بر اساس دانش روز، بر اساس اینکه خداوند جامعه را بر اساس نظام علت و معلولی به وجود آورده اداره میکرد. جامعه را با خردگرایی اداره میکرد. نه فقط بگه ما یک تکلیف شرعی داریم میریم بالا هر چی شد. نه، برای رفتن این راه باید ابزار مبارزه اونم برای کشور باید فراهم میکرد که تا جان داشت و تا زنده بود این کارو کرد. جایی که تشخیص میداد باید بیسته، مثل کوه میستاد. همه دنیا جمع شدن ایشون خم به امرو نمی آورد. جایی لازم شد انعطاف نشون بده، انعطاف نشون میداد. در دوره زعامت و امامت ایشون چندین بار ما با دشمنان جمهوری اسلامی مذاکره کردیم. چندین بار بنده خودم شاهد بودم جمهوری اسلامی را از جنگ قطعی نجات داد و مانع شد و دیگرانی که اهل مبارزه نبودن جمهوری اسلامی داشتن وارد جنگ می‌کردن. اما یک ثانیه به آمریکا و به غرب و به دشمن اعتماد نکرد. همیشه همینو میگفت برید مذاکره کنید، من که میدونم نتیجه نداره، من هم هیچ وقت به اینجا اعتماد نمی‌کنم، اما حواست باشه سر تو کلا نذار. نظامی درست کرد، نظامی دنیا. آمریکا با 15 کشور بعد از خودش از لحاظ نظامی قوی‌تره. رژیم صهیونیستی که سابقه‌اش طی حدود 100 سال گذشته در این منطقه میدونید به هر کشوری حمله کرده، پرچم سفید بردن بالا در مقابلش. هر دو آمدن در غیبت خودش. یه زمانی از خودش هست، یه زمانی روحش حاکم بود بر این جبهه و هر دو را شکست داد و امروز تمام نخبگان دنیا، همه اهل مطالعه، همه اهل شبکه‌های تلویزیونی هستید، همه اهل نمیدونم سایت‌ها و اینا هستید، تمام نخبه‌های دنیا میگن آمریکا و اسرائیل در مقابل این جمهوری اسلامی شکست خورده. نتانیاهوی خبیث اول بهش گفت اگر سلیمانی رو بزنی مسئله ایران تمامه. سلیمانی شهید شد، جبهه مقاومت قوی‌تر شد. مذاکره شروع کرد، گفت اگر باقری و رشید و سلامی رو بزنی جمهوری اسلامی سقوط میکنه. اون وطن فروش فرزند او شاه مخلوع رفت نتانیاهو رو فریب داد، گفت مردم ایران از ایران ناراضی هستند، اگر شما بیاید یه اختشاش درست کنید سقوط میکنه جمهوری اسلامی. بهش گفت اگر خودش بزنی تمامه، خود رهبری که بره حکومت فرو میپاشه. رهبری شهید شد. تعداد زیاد از فرماندهان نظامی اطلاعاتی همون روز شهید شدن با ایشون. 170 دانش آموز در مدرسه در مینا شهید شدن. اونا میخواستن رعب و وحشتی در ایران درست کنن که همه برن تو خونه‌هاشون قایم بشن که اونا بیان سقوط کنن، ساقط کنن نظام رو. رهبر معجزه آسا انتخاب شد. همون جوری که امام رهبری میکرد ایشون داره رهبری میکنه کشور ما رو. من مسئولین ما و مردم ما از این بزرگمرد تاریخ بشر شاید تبعیت نمیشه، چون دشمن مرتبا سمپاشی میکرد. اما شهادتش به این ملیت فهمان بسیار آدمایی که ضد ایشون بودن، ضد نظام جمهوری اسلامی بودن، بلکه از لدشون بیدین شده بودن، توی خیابونهای شهرهای مختلف تهران 40 روز شب به خونه خودشون نمیخوابن. نظامی درست کرده است که اگر اینقدر که ما این مدت همه بزرگوار شهید، همه سران ما، فرماندهان ما، سیاسی ما رو شهید کردن، 2 نسل دیگر ما را شهید کنن، این نظام همینجوری راش ادامه خواهد داشت. فرد مهمه در یک سیستم، اما ساختار مهمتر از فرده. ساختاری درست کرده است، این ساختار به لطف پروردگار، به لطف خون پاک خودش
این نظام انشاءالله ادامه خواهد داشت تا پرچم رو به دست صاحب این مملکت و این دین و این مذهب یعنی امام زمان انشاءالله بسپارد. انشاءالله. بسیاری از شما با ایشون دیدار کردید. میدونم اکثر شما از من بیشتر به ایشون علاقه‌مند بودید و بیشتر ایشون رو رصد میکردید و از تعالیمش، از نصایحش، از وصیت‌هاش، از راهنموداش استفاده میکردید. در هر جمع مسلمان و شیعی صحبت کردن در مورد ایشان خیلی چیز مهمی نیست، به ویژه در حضور مردم پاکستان. مردم پاکستان عمیق‌ترین به نظر من شناخت را از این رهبر بزرگوار دارن و با تبعیت‌ترین، یعنی یکی از جوامعی که بیشترین تبعیت را از فرامین و راهنمودهای این مرد الهی داشته همین جامعه پاکستان هست که شما یک نمونه از اون هستید. این آهنربا میدونید، این آهنربا این براده های آهن به خودش جذب میکنه. ایشون هم مردم پاکستان را جز برترین ملت های اسلامی میدونست. حداقل 30 سال من شاهد بودم دستورات ایشون راجع به ملت پاکستان با هر ملت دیگه تفاوت داشته بین و بین الله. مرید و مراد خوب به همدیگه رو شناختن و خوب به هم پیوند پیدا کردن. در این جنگ و در این رویارویی یک 12 روز، یک 40 روز گرمش بقیهش که همیشه جنگ بوده، اگر بخوام غیر از اونایی که تو جبهه بودن مثل حزب الله، مثل انصارالله، مثل هشت شب جبهه بودن، بخوام بگم اولین ملتی که در این جنگ بیشترین نقش و دخالت داشته ملت پاکستان است. من اگر لیاقت داشته باشم به عنوان نماینده دولت جمهوری اسلامی ایران در مقابل شما من سر تعظیم فرود میارم. شما به عنوان نماینده ملت پاکستان که واقعا در این ایام از 7 اکتبر تا به امروز و به ویژه از روزی که این جنگ علیه ما شروع شده شما یک روز فراموش نکردید، تو خیابون بودید، کمک کردید، هر جای دستتون اومده تلاش کردید به این نظام جمهوری اسلامی کمک کنید. من صمیمانه از همه شما و از همه ملت پاکستان، واقعا شیعه و سنی هم نداشت، علمای بزرگ سنی مواضعی گرفتن که در گذشته واقعا سابقه نداشته است. این از برکات این خونه، این برکات این خون پاکه. من تشکر میکنم. نکته دوم من در مورد این شرایط امروز و این مذاکرات و عرض به حضور شما این جنگ 40 روزه و این تمرکز دشمن علیه ما و واکنش مسئولین ما، مقامات ما و به مسئله‌ای که دیروز به یک آتش بسی رسید که حالا قراره از فردا انشاءالله اگر خدا بخواد شروع بشه، نکاتی رو خدمت شما عرض کنم. ما از فردای پیروزی انقلاب اسلامی مثل یه دندونی که با انبر بدونی پرتش کنی، آمریکا رو ریشه از ایران گرفتیم و انداختیم بیرون. خیلی ها تلاش کردن دندون مصنوعیش کنن بیارنش، نپذیرفت. خیلی ها تلاش کردن عرض به حضور شما ایمپلنت کنن، نپذیرفتن. این هنوز این دندون به این دهن برنگشت و بر نخواهد گشت و هیچگاه نخواهد آمد. فرهنگ دیگه بر نمیگرده به ایران، در گذشته بر نمیگشت. حالا که خون این نفس زکی ریخته شده دیگه محال است. خدا تدبیر کرد نزدیکترین آدم به این تفکر که پسر ایشون شد رهبر جمهوری اسلامی. این یکی از معجزاته. من میدونم چه اتفاقی افتاده. ما با همه این وجود ما در دوره‌های گذشته با همه آمریکا مذاکره داشتیم. در مسئله افغانستان به خاطر افغانی‌ها مذاکره کردیم. در عراق همه مسئولین عراق اومدن از آقا خواستن، گفتن آقا اجازه بدید با شما مذاکره کنه، ما گرفتاریم، برای اینکه ما نجات پیدا کنیم عرض به حضور شما ما مذاکره بکنیم. این حکیم موقعی میخواست صدام ساقط شد اومدن گفتن، حتی ما هم گفتیم برو رهبری عراق به عهده بگیر، این دوست نداشت بره. آخرش گفت من باید برم با رهبر یه صحبتی بکنم. رفت خدمت ایشون گفت آقا من دارم اینجا، من مقلد جمهوری اسلامی ام، من میرم اونجا، آمریکا اونجاست، بین شما و آمریکا جنگه، من چگونه باید تعامل کنم در اونجا؟ شهید حکیم خودش تنها رفت خدمت حضرت آقا، برگشت نهار پیش خدمتش، ما خدمتش بودیم. من پرسیدم ازش به آقا چی گفتی؟ آقا چی فرمود؟ به آقا به من فرمود شما میرید عراق، مال شماست، شما هر جایی که تشخیص خودتون بکنید ما بررسی میکنیم، اگر دیدیم با منافع ما با ایدئولوژی ما میخوره بهتون کمک میکنیم، اگر نه ما کاری بتونیم خودتون تصمیم خودتون بگیرید.
شهید حکیم شهید شد. بعدش عراق دچار یه بحران عمیق شد. همه مقامات عراقی از کرد و از سنی و از شیعه اومدن از ایشون خواستن شما با آمریکا مذاکره کنید تا این راه حل پیدا بشه. ما با آمریکا مذاکره کردیم، در پرونده هسته‌ای مذاکره کردیم، توافق جامعی هم انجام دادیم، هم اونا توش سود داشتن هم ما داشتیم. در همه موارد آمریکا به توافق خیانت کرد، در همه موارد. این جنایتکار که دوباره درخواست مذاکره کرد، ما 12 روز تو قبل از جنگ 12 روز 5 روز باش مذاکره کردیم، مذاکره رو به هم زد، حمله کرد. تو جنگ 12 روزه واقعا شکست خوردن آمریکا و اسرائیل. ول کردن رفتن، آتش بس هم نگفت آقا ما دیگه نمیذاریم، گفت تو نذاری ما هم نمیذاریم دیگه. آتش بس هم نشد. رفتن 7-8 ماه خودشون رو تجهیز کردن، دوباره به نام مذاکره دوباره با ما حمله کردن. دوباره شکست خوردن. امروز تو شکست دوباره درخواست مذاکره کردن. ما امروز داریم مذاکره کردیم، توافق کردیم. در چه شرایطی مذاکره کردیم؟ در شرایطی که مردم ما در طول تاریخشون مگر همون روزهای اول انقلاب این مقدار منسجم با نظام جمهوری اسلامی نبودن، این مقدار علیه آمریکا و اسرائیل نبودن. 40 روز در همه شهرها، در همه روستاها مردم شبا تو خیابونن. چرا؟ چون اول مسئولی گفتن مردم اگر نیایید اینا میخوان تروریستا رو وارد کنن. مردم بودن گفتن جان میدیم تروریست را نمیدیم. نیروهای نظامی ما این روزهای آخر اگر پیگیری کرده باشید، موشک‌های ما تاثیرش و ضربه‌ای که در اسرائیل میزد و در جای دیگر به نسبت به روزهای اول افزایش پیدا کرد، چون تمام پدافندی که آورده بودن از آمریکا و اروپا و اسرائیل همش نیروهای ما از بین بردن. دولت مفلوک لبنان و رژیم صهیونیستی گفتن حزب الله تمام شد، حزب الله وجود نداره. جنگ که علیه ما شروع شد، حزب الله از اول قوی‌تر وارد جنگ شد. مردم از 2003 تا به امروز عراق دست آمریکاست. 8 شبی بلای بر سر آمریکا آمد که اعلام کرد سفارت کارمندان فرار بده اینجا کشته میشن. انصارالله برگشت به جبهه مقاومت، گفت تو میخوای لشکرکشی کنی بری تنگه هرمز آزاد کنی، من باب المندب رو میبندم. مهندسی که این جبهه رو طراحی کرد همین شهید امام شهید ما بود، این جبهه رو طراحی کرد. پیمانکار مجاهد مخلصی به اسم سلیمانی خورد به تورش و این نقشش رو اجرا کرد. حماسی نمونده بود مگر گفتن حماس تمام شده. سخنگوی گردانهای شهداء الاقصی 3 روز پیش اومد تو تلویزیون اعلام کرد ما هستیم، در کنار ایران هستیم، میجنگیم، مقاومتیم، بخشی از جنگ هستیم. سراسر جهان اسلام آماده بودن که اگر جهاد بشه بیان تو جهاد شرکت کنن. پس ایران از لحاظ نظامی در داخل قوی، مردم در بالاترین آمادگی، جبهه مقاومت در بهترین حالت،